شاخ گل، برنامه شماره 424. این برنامه با همکاری گلپایگانی، همایون خرم، رضا ورزنده و جهانگیر ملک تنظیم گردیده. آهنگ موزون دشتی از جواد معروفی، اشعار متن برنامه از سلمان ساوجی، مهدی سهیلی، سامانی. گوینده آذر پژوهش. چو رویت هرگزم نقشی به خاطر در نمی آید، مرا خود جز تو در خاطر کس دیگر نمی آید. خیال عارضت آب است از آن در دیده می گردد، بهار قامتت سرو است از آن در بر نمی آید. زبانم را نمی فهمی، نگاهم را نمی بینی، ز اشکم بی خبر ماندی و آهم را نمی بینی. سخنها خفته در چشمم، نگاهم 100 زبان دارد. سیه چشما وگر طرز نگاهم را نمی بینی.
عقل از زمزمه بی خبری بی خبرم وصل این لذت جانبخش ز دیوانه بپرس امانای دوست
به جز شعله آتش به زبان سخن ز خاک سر پروانه بپرس جانا امید من گرمی بادران نرگس مستانه بپرس گرمی بادگان نرگس مستانه بپرس اگر به قیمت جان است بوسی از دهنش، در آن معامله اول بهاست جان منش. شکسته را شکند قیمت و بیفزاید بهای زلف تو چون بیشتر شود شکنش.
شاخ گل شماره 424.